کریم فریاد زد، اما صداش توی دل شب گم شد. گلوله‌ای که شلیک شد بی اثر در دل شب پنهان شد. آهو و بز سیاه همه در سایه ها فرو رفتن و کریم در خون، اون دره نفرین شده جاودانه موند. شما هم اگه تجربه یا داستان ترسناکی دارید میتونید اونو با آیدی تلگرامی که روی صفحه نوشته شده ارسال کنید. منتظر داستان‌های ترسناک شما هستیم. سلام به گروه خوب ایرانجن. اسم من مرتضی و 39 سالمه. از بچگی عاشق طبیعت و شکار بودم. پدرم شکارچی بود، پدر بزرگم هم همینطور. از وقتی که خودم رو شناختم توی کوه و بیابون بزرگ شدم، با صدای شلیک و بوی باروت و گوشت کبابی روی آتیش. یه دوست دارم به اسم کریم که از بچگی با هم بزرگ شدیم. اونم شکارچی حرفه‌ایه، حتی از من هم ماهرتر. چند سالی هست که آخر هفته ها تفنگامونو بر می‌داریم و میزنیم به دل کوه و جنگل و شکار میکنیم. شکار واسه ما فقط یه تفریح نیست، یه جور سبک زندگیه، مثل چیزیه که خونمون توش جریان داره. این آخر هفته هم طبق معمول قرار گذاشتیم. مقصد دره سایه ها، یه منطقه بکر توی ارتفاعات زاگرس که کمتر کسی جرأت میکنه پاشو اونجا بذاره. میگن قدیما یه روستایی نفرین شده اونجا بوده، ولی خب ما به این چرت و پرتا اعتقادی نداریم. واسه شکار خیلی عالیه، چون پر از بز کوهی و آهوه. ظهر پنجشنبه بود که از تهران راه افتادیم. سوار پاترول کریم شدیم و تفنگامونو عقب انداختیم و زدیم به جاده. از جاده خونریز رد شدیم، یه جاده خاکی و پرپیچ و خم که به دره سایه ها میرسه. اسمش ترسناکه، ولی دلیلش اینه که قبلا تصادفای زیادی اونجا شده. کریم پشت فرمون سیگار میکشید و آهنگ داریوش گذاشته بود. منم داشتم به اسلحه هامون نگاه میکردم. بهش گفتم خفه کنها رو آوردی؟ کریم گفت آره داداش، اسنایپرم هم آوردم، امشب شکار خوبی داریم. خورشید داشت کم کم غروب میکرد که رسیدیم به ورودی دره. از ماشین پیاده شدیم. هوا خنک بود، نسیم آرامش بخشی میوزید، ولی هوا یکم ابری بود و اهمیت ندادم. چادر زدیم درست کنار یه رودخونه خشک شده، جایی که از بالا روی دره دید داشت. چوب جمع کردیم و آتیش روشن کردیم. کریم یه قوری چای گذاشت روی آتیش. منم داشتم وسایلمونو چک میکردم. خب تفنگای شکاری و 12 تا تیر، اسنایپر با خفه کن، قمه بزرگ، دوربین دید در شب، چند تا کنسرو و یه چند تا گوشت برای کباب. خب کریم همش آوردیم. آره درسته. هوا که کاملا تاریک شد، ساعت حدود 11 شب بود، موقع شکار شده بود. من و کریم لباسای استتارمونو پوشیدیم و خفه کن رو روی اسنایپر بستیم و آروم آروم راه افتادیم به سمت یه بلندی. راه رفتن توی تاریکی سخته، مخصوصا وقتی فقط صدای جیرجیرک و باد توی گوشته، ولی ما عادت داشتیم. رسیدیم به یه صخره بلند. از اونجا میشد کل دره رو دید. کریم با دوربینش منطقه رو چک کرد و آروم بهم گفت اونجا رو ببین. یاهو! دوربینو گرفتم. یاهو داشت کنار یه درخت خشک شده علف میخورد. فاصله حدود 500 متر بود. عالی بود. بهش گفتم تو این فاصله فقط اسنایپر جواب میده. کریم گفت پس بزن. نفس عمیقی کشیدم و نشونه گرفتم. دستمو گذاشتم روی ماشه. باید درست بین دوتا شونه هاش میزدم. یه لحظه همه چی ساکت شد، حتی صدای نفس کشیدن کریم. انگاری همه چی رفته بود رو اسلو موشن. شلیک کردم. آهو چند متر دوید، بعد همونجا روی زمین افتاد. کریم بهم گفت داداش عالی بود. بلند شدیم رفتیم سمت لاشه آهو. وقتی رسیدیم دیدیم تیر دقیقاً خورده به جایی که باید میخورد. کریم چاقوشو در آورد و پوستشو جدا کرد. گوشتش هم تیکه تیکه کردیم و نصفشو سیخ کردیم گذاشتیم روی آتیش. بوی گوشت کبابی کل منطقه رو گرفت. خسته بودیم ولی راضی. داشتیم میخوردیم که یه صدای عجیبی از توی دره اومد، یه جور زوزه خفه. کریم نگاهش به من افتاد. گفت مرتضی اینو شنیدی؟ گفتم آره، شاید شغال باشه، ولی این صدای شغال نبود. یه چیزی توی صداش بود که بدنمو به لرزه انداخت، اما اون لحظه اهمیت ندادم.
هنوز نمیدونستم که اون صدا خبری از یه شکار دیگه میداد، چیزی که داشت ما رو نگاه میکرد. بعد از شکار آهو و یه غذای حسابی ساعت از 2 نصف شب گذشته بود. آتیش هنوز داشت میسوخت ولی کم کم زغال شده بود. هوا سردتر شده بود و اون صدای عجیب هنوز توی ذهنم بود. هرچی بهش فکر میکردم بیشتر حس میکردم که طبیعی نبود. کریم داشت وسایل رو جمع میکرد که گفتم بریم یه دور دیگه بزنیم، شاید یه شکار دیگه گیرمون اومد. کریم گفت من خستم ولی تو اگه میخوای برو. اسنایپرم رو برداشتم و دوربین دید در شبم رو روشن کردم. رفتم روی صخره که دید خوبی به اطراف داشته باشم. همه چی آروم بود تا اینکه توی دوربین یه چیزی دیدم. یه بز کوهی، ولی نه یه بز کوهی معمولی. شاخهای دراز و سیاه داشت. قدش از بقیه بزها که دیده بودم بلندتر بود. یه جورایی توی تاریکی ایستاده بود و انگار داشت منو نگاه میکرد. چیز عجیب تر این بود که چشماش قرمز بود و میدرخشید. چند ثانیه فقط زل زدیم به هم. یه حسی که به هم میگفت نزنش مرتضی، این یه حیوان معمولی نیست. ولی شکارچی نباید احساساتی بشه. انگشتم و گذاشتم روی ماشو و آروم گفتم کریم یه بز کوهی اینجاست. کریم گفت بزنش. نفس عمیقی کشیدم دوباره و شلیک کردم ولی تیرم به هدف نخورد. اون بز یه دفعه مثل برق از جا پرید و با یه سرعت غیر عادی دوید سمت دره. چیزی که عجیب بود این بود وقتی پرید به نظر می رسید که کمی بیشتر از حد معمول توی هوا موند، انگار معلق شده بود. کریم بهم گفت داداش بد زدیا، بریم دنبالش. بهش گفتم آره باید بزنیمش. کریم کنار آتیش موند ولی من با تفنگم دنبالش رفتم. از روی سنگا رد شدم، از یه مسیر باریک گذشتم و وارد دره شدم. بز دیگه دیده نمیشد ولی رد پاهاشو دنبال کردم. نیم ساعت گذشت، کریم نیومده بود دنبالم. پس برگشتم. چند دقیقه طول کشید تا رسیدم ولی چیزی که دیدم منو روانی کرد. کریم کنار یه درخت افتاده بود، گردنش نصف شده بود و خون همه جا پاشیده بود. دور دهنش کف کرده بود، چشماش باز مونده بود. صحنه وحشتناکی بود. سریع رفتم سمتش، دستمو گذاشتم روی شونش و گفتم کریم چی شده؟ ولی فقط خرخر کرد. نمیتونست حرف بزنه چون نای حرف زدن براش نمونده بود. وحشت زده بودم، نمیدونستم چی کار کنم. بلند شدم که برم کمک بیارم ولی یه دفعه پشت سرم یه صدای خرخر بلند اومد. چرخیدم، اونجا بود. اون بز شاخ سیاه درست جلوم ایستاده بود ولی دیگه یه بز معمولی نبود. چشماش کاملا قرمز شده بودن، دندوناش دراز و تیز بودن و یه صدای عجیب مثل خرخر کردن از گلوش میداد بیرون، انگار که داشت میخندید. نمیدونم چند ثانیه به اون موجود زل زدم. شاید یه لحظه بود، شاید یه ساعت. زمان تو اون لحظه واسه من متوقف شده بود. اون چشمای قرمز لعنتیش انگار توی تاریکی می درخشیدن، انگار که یه چیز زنده‌ای توی بدنش بود. دندونهای تیزش از بین لبهای سیاهش زده بود بیرون. زبونش بلند بود و وقتی نفس می کشید یه بوی بد به دماغم می خورد. وحشت خالص. عرق سرد ریخته بود رو پشتم. تفنگم کنارم افتاده بود ولی دستم حس نداشت که برش دارم. کریم داشت همینطور خرخر میکرد. یه دستشو تکون داد سمت من، انگار که کمک میخواست ولی اون لحظه نمیتونستم کمکش کنم چون اون باز یه دفعه به من حمله کرد. یه جهش کرد و اومد سمت من. ناخودآگاه خودم رو پرت کردم کنار. سمهای سیاهش محکم خورد به درخت و پشت سرم. درخت ترک برداشت، یعنی این لعنتی انقدر قدرت داشت. با تمام وجودم دستم رو دراز کردم سمت تفنگم ولی دستم داشت میلرزید. هنوز نمیدونم از ترس بود یا از سرما. بز دوباره نره کشید. این بارم شبیه صدای بز معمولی نبود، انگار از یه چاه بی انتها بیرون می اومد. دیگه وقت فکر کردن نبود. با تمام توانم تفنگم رو برداشتم و نشونه گرفتم و شلیک کردم. گلوله مستقیم خورد توی سینش. یه صدای قررش اومد، انگار که یه گرگ زخمی شده باشه ولی اون نیفتاد. حتی عقبم نرفت، فقط یه قدم گذاشت جلو. بعد دوباره چشماش برق زد و نره کشید. اون لحظه یه چیزی رو فهمیدم. این یه حیوان معمولی نبود.
گلوله معمولی جواب نمیداد. وحشت کردم. تفنگمو محکم گرفتم و دویدم سمت کریم، ولی اون دیگه تکون نمیخورد. خرخر گلوش قطع شده بود. با صدای لرزون گفتم کریم داداش پاشو بریم، ولی اون دیگه زنده نبود. لعنت بهش. باید از اونجا میزدم بیرون. به کریم نگاه کردم. بعد به اون باز که داشت آماده میشد برای یه حمله دیگه نگاه کردم. تصمیممو گرفتم. فرار. شروع کردم به دویدن از روی صخره ها. پریدم از بین بوته ها رد شدم. سعی کردم مسیر برگشت به چادر رو پیدا کنم، ولی اون شب تاریک بود. راهمو گم کرده بودم. اون داشت دنبالم میدوید. صدای سمهاشو میشنیدم. سنگا رو زیر پاش خورد میکرد. انگار وزنی بیشتر از یه باز معمولی داشت. انگار یه چیزی دیگه هم تو وجودش بود. داشتم نفس میزدم. یه لحظه پام خورد به یه سنگ و محکم پرت شدم پایین. یه سراشیبی. قل خوردم و خوردم به یه درخت. درد لعنتی تو کل بدنم پیچید. حس کردم دستم شکسته. زانوم میسوخت. از سرم خون میومد. نمیتونستم تکون بخورم. حتی نفس کشیدنم برام سخت شده بود. بعد از یه لحظه همه چی ساکت شد. یه چند ثانیه سکوت مطلق، تا اینکه خرخر چشامو باز کردم. اون باز لعنتی بالای سرم ایستاده بود. دهنش باز بود. نیشای بلندش برق میزد. زبونش بیرون افتاده بود و آب دهنش روی زمین میچکید. چشماش داشت با یه جور لذت عجیبی منو نگاه میکرد. خواستم دستم رو دراز کنم سمت تفنگ، ولی دستم کار نمیکرد. لعنتی دستم شکسته بود. اون باز یه قدم اومد جلوتر. داشت آماده میشد که حمله کنه. میخواستم جیغ بزنم یا درخواست کمک کنم، ولی خب به کی؟ به کجا؟ چشمام تار میدید. همه چی توی سرم میچرخید. یه لحظه فکر کردم یعنی این آخرشه. یعنی قرار بود توی این دره نصف شب توسط یه بز جن زده تیکه تیکه بشم. نه نمیتونستم همینجوری بمیرم. باید یه کاری میکردم. اون بز یه نعره وحشیانه زد و پرید سمت من. منم فقط با غریزه زنده موندن خودمو یه وری پرت کردم. چنگالای تیزش خورد به زمین، دقیقاً جایی که من چند ثانیه قبل بودم. از درد داد زدم، اما فرصت فکر کردن نداشتم. توی تاریکی با دست لرزون دنبال تفنگم گشتم. باید پیداش میکردم. باید اون لعنتی رو میکشتم. ولی باز دوباره آماده شد. پشتش رو قوس داد و اون شاخهای سیاهش توی نور کم ماه برق میزدن. انگار که یه جور موجود جهنمی بود. یک قدم اومد جلو. من هنوز دستم به تفنگ نرسیده بود. لعنت به این شانس. بز یه لحظه ایستاد و بعد پرید. همون لحظه با تمام توانم یه حرکت ناگهانی کردم. دستم خورد به تفنگ. سری بلندش کردم، ولی دست راستم شکسته بود. نمیتونستم ماشه رو بکشم. با درد و وحشت اسلحه رو با دو دست گرفتم. تلاش کردم که نوکشو بالا ببرم و وقتی اون بز دقیقاً بالای سرم بود و میخواست دندوناشو توی گردنم فرو کنه، شلیک کردم. گلوله رفت توی دهنش. یه لحظه سکوت. بعد یه جیغ. نه یه جیغ معمولی، بلکه یه صدای وحشتناک. انگار که 10 تا آدم همزمان داشتن زجه می زدن. اون بز سرشو عقب برد. از دهنش یه دود سیاه بیرون زد. بعدم شروع کرد به لرزیدن. چشماش قرمز سر شد. بعد یه دفعه بدون هیچ صدایی افتاد زمین. نفس می زدم. باورم نمی شد که زندم. اون بز هنوز داشت یه تکونهای خفیفی میخورد، ولی دیگه نمیتونست بلند شه. چشماش کم رنگ شد. قرمزیش از بین رفت. یه لحظه بعد فقط یه بز معمولی بود که روی زمین افتاده بود. ولی من دیگه حال فکر کردن نداشتم. باید از اونجا میزدم بیرون. انگارم اون چیزی که توی وجود اون موجود بود رفته بود. زخمی و خسته بودم. خودمو کشیدم سمت کیفم. تو اون وضعیت فقط یه چیزی توی ذهنم بود. GPS. باید یه سیگنال میفرستادم ولی آنتن نمیداد. لعنت به این منطقه کوفتی. چند دقیقه گذشت.
هوا هنوز تاریک بود. همه جا ساکت شده بود. حتی صدای بادم نمی اومد. یه حس عجیبی داشتم. انگار کل دره منتظر یه اتفاق دیگه بود، ولی دیگه تحمل نداشتم. به زور با آخرین انرژی که داشتم پیغام اضطراری رو فرستادم. بعد همه چیز سیاه شد. چیزی که یادمه فقط یه تاریکی مطلق بود. صدای باد، صدای خشخش برگا و یه دره‌ای که کل بدنمو گرفته بود. انگار توی یه برزخ گیر افتاده بودم. بعد یه صدایی دورم اومد، یه چیزی مثل صدای موتور. چشام سنگین بود ولی زور زدم و بازشون کردم. نور، یه نور زرد و لرزون از دور نزدیک می شد. اول فکر کردم اون بزه که دوباره برگشته، ولی نه، این یه چیز دیگه بود. چشمام تار میدید ولی تونستم بفهمم که چند تا آدمن که دارن از دور میان سمتم. چرا قوه داشتن، صداشونو میشنیدم. اینجاست، یکی اینجاست. یکی زانو زد کنارم. یه دست قویم شونمو گرفت. صدای یکی از اون مردا خشن و جدی بود. زنده ای؟ هی آقا، صدای منو میشنوی؟ نمیتونستم جواب بدم. دهنم باز نمیشد. فقط یه ناله ضعیف از گیلون بیرون اومد. چند ثانیه بعد نور شدیدتر شد. حس کردم کسی روی زمین کشون منو بلند کرد. یکی دیگه هم گفت ببرینش، حالش خیلی بده. یه حس خنکی اومد توی بدنم. بعد کم کم یه صدای بوق، صدای دستگاه، صدای زمزمه ها از دور. چشام باز شد. سقف سفید، بوی مواد ضد عفونی کننده، صدای قدم زدن. من توی بیمارستان بودم. چند ثانیه گذشت تا مغزم دوباره راه بیفته. سعی کردم دستم تکون بدم ولی یه درد پیچیده‌ای توی استخونم بود. دستم عاطل بندی شده بود. یه لحظه همه چی مثل یه موج برگشت توی ذهنم. کریم، شکار، بوز شاخسیا، فرار، شلیک و جیغ و وحشت. پرستاری که بالای سرم بود سری گفت آروم باش، چیزی نیست، تو نجات پیدا کردی. گفتم کریم، دوستم کریم چی شد؟ پرستار مکث کرد و بعد گفت متاسفانه دوستت رو وقتی پیدا کردیم که دیگه خیلی دیر شده بود. نفس توی سینم گیر کرد. حتی نمیدونستم چی باید بگم. همون لحظه یه مرد وارد اتاق شد. قیافش جدی بود. یه جورایی نظامی به نظر می رسید. گفت اسمت مرتضی درسته؟ سرمو تکون دادم. اون مرد یه دفترچه آورد و گفت ما گزارش GPS اضطراری تو رو دریافت کردیم و یه تیم امداد فرستادیم. وقتی رسیدیم تو بیهوش بودی. بدنت پر از زخم و کبودی بود. دست و پات ضرب دیده بودن ولی زنده موندی. معجزه بود. لبمو خیس کردم و گفتم اون بز لعنتی، اون یه چیز دیگه بود، یه موجود دیگه. اون یه بز معمولی نبود. مرد اخماش رفت تو هم. یه لحظه به پرستار نگاه کرد. بعد دفترچه‌شو بست و گفت استراحت کن. وقتی حالت بهتر شد بیشتر صحبت میکنیم. بعدشم بدون این که چیزی بگه از اتاق رفت بیرون. ولی من میدونستم اون نمیدونست من چی دیدم. اونا همه چیز در مورد اون دره و اون بزو میدونستن ولی نمیخواستن بگن. داستان من شاید اون شب تموم شد. کابوس هنوز ادامه داشت. داستان امشبمونم تموم شد. یادتون نره این ویدیو رو لایک کنید و حتما کانال ما رو سابسکرایب و نظرات خودتون رو هم درباره این داستان‌ها و ویدیوها برامون کامنت کنید. کریم فریاد زد اما صدایش در دل شب گم شد. گلوله که شلیک شد بی اثر در دل شب پنهان شد. آهو و بز شاخسیا همه در سایه ها و کریم در خون فرو رفتند. آن دره نفرین شده جاودانه شد. خدا یار و نگهدارتون.